بسم الله الرحمن الرحیم. زندگی نامه عبدالکریم برزنگی درویش. عبدالکریم برزنگی درویش فرزند فخرالدین شاه از چهره‌های فرهنگی، ادبی و عرفانی بدخشان است. وی نسب خود را به سید سهراب ولی بدخشانی از شاگردان و همعصران حکیم و فیلسوف نامدار ناصر خسرو قبادیانی بلخی میرساند. او در هفته جدی سال 1327 خورشیدی در قریه شیر واقع در دره یخدرو ولسوالی اشکاشم ولایت بدخشان دیده به جهان گشود. درویش دوران کودکی خود را در محیط سپری کرد که هنوز مکتب رسمی در آن منطقه وجود نداشت. از همین رو آموزش‌های نخستین را نزد پدر دانشمندش و برادر بزرگترش مرزا جنید فرا گرفت. وی در 5 سالگی خواندن و نوشتن را از برادر خود آموخت و از همان سال‌های آغازین زندگی استعداد و علاقه کم نظیر به فراگیری دانش از خود نشان داد. او بیشتر مسیر آموزش خویش را به گونه خودخوان و خودآموز پیمود. به روایت خود او، پدرش تنها چند صفحه از یک کتاب را برایش درس میداد و سپس از او میخواست که ادامه کتاب را خود مطالعه کند. این شیوه سبب شد تا درویش از همان کودکی به مطالعه مستقل عادت کند و کتابها را با اشتیاق تا پایان بخواند. بر بنیاد روایت‌های خود او در 10 سالگی بخش بزرگی از کتاب‌های علوم اسلامی و نیز شماری از رمان‌ها را مطالعه کرده بود و در 13 سالگی نیز مطالعه مثنوی معنوی مولانا جلال الدین محمد بلخی را به پایان رساند. این گستره مطالعات نقش مهمی در شکلگیری اندیشه، ذوق ادبی و گرایش عرفانی او ایفا کرد. آغاز دلبستگی عبدالکریم برزنگی درویش به شعر و شاعری با رویداد همراه است که خود آن را تجربه معنوی می داند. او روایت می کند که در 10 سالگی هنگام کوهگردی صدای غیبی را شنید که شعری می خواند. مصرع نخست آن شعر چنین بود: ای ماه نشان دلم و دینم ربوده‌ای. درویش میگوید که پس از شنیدن آن صدا بیت بر آن شعر افزود که یکی از مصرع‌های آن چنین است: ای دل بیا که نکته خوبی شنوده‌ای. به باور او آن صدا هاتف غیبی بوده است که الهام شاعرانه را در جانش بیدار ساخته و نقطه آغاز راه شاعری او شده است. وی همچنین بیان می کند که نخستین سروده کاملش مخمس بوده است که آن را به آقای مشتاق علی شاه تقدیم کرده است. از همان سالهای کودکی علاقه فراوانی به علم، معرفت و همنشینی با اهل دانش داشت و می‌کوشید با شخصیت‌های علمی و فرهنگی زمان خود آشنا شود. او می‌گوید هنگامی که با استاد جیهون شغنانی آشنا شد تنها 12 سال داشت. آشنایی که در رشد فکری و ادبی او نیز بی تأثیر نبود. عبدالکریم برزنگی درویش در سال 1352 خورشیدی در 25 سالگی به خدمت عسکری فرا خوانده شد. 1 سال بعد در 1353 به کابل سفر کرد و مدتی در آن شهر اقامت گزید. پیش از آن نیز در دوران نوجوانی با مطبوعات شهر فیض‌آباد مرکز ولایت بدخشان همکاری قلمی داشت و شعرها، مقاله‌ها و مصاحبه‌هایش در بخش‌های ادبی و فرهنگی نشریات آن شهر به چاپ می رسید.
در سال 1356 خورشیدی از کابل راهی جلال آباد شد و سپس به پاکستان مهاجرت کرد. وی در پاکستان وارد دانشگاه جامعه الدراسات الاسلامیه شد و پس از طی دوره تحصیلات عالی مدرک لیسانس زبان عربی را به دست آورد. او در سالهای بعد سفرهای نیز به هند و ایران انجام داد و از محافل علمی و فرهنگی این کشورها بهره برد. عبدالکریم برزنگی درویش پس از سالها زندگی، تحصیل و فعالیت‌های فرهنگی در کشورهای گوناگون سرانجام در کانادا اقامت گزید و همچنان به فعالیت‌های علمی، ادبی، دینی و فرهنگی خود ادامه داد. شخصیت او آمیزه از دانش دینی، ذوق ادبی، گرایش‌های عرفانی و عشق به مطالعه و پژوهش است. ویژگی‌هایی که از سالهای نخست زندگی در وجودش شکل گرفت و در سراسر زندگیش تداوم یافت.